اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. موضوع بحث ما سلوک اجتماعی بود. ناچار شدیم در آغاز اندکی در باب خود سلوک توضیحاتی بدیم در حدی که بتونه آغازی برای بحث ما باشه. اونجا عرض کردیم که اساساً سلوک یک سیر باطنی است، یک سیرورت معنوی درونی است به سمت خدا که غایتش رسیدن به خدا و جنت صفات و جنت ذات. عرض کردیم در این سیرورت انسان موحدانه به سمت خدا حرکت میکنه، باید از تعشقات و تعلقات دست برداره. این تعلقات مانع رسیدن به خداست، از اینا باید دست برداره و در عین حال یک نوع اشتیاق حقیقی و اصلی به سمت خدا داشته باشه و دغدغه خدا داشته باشه و یک نوع زیست موحدانه رو باید تأمین کنه تا بتونه به خدا برسه و نهایتش هم میشه اون هبه الهی که خدا به او عنایت میکنه که میتونه به بارگاه الهی بار بیابه، مقرب درگاه بشه. این اصل اندیشه است. توضیح دادیم در جلسات آغازی. بعد از اون رسیدیم به مسئله اندیشه سلوک اجتماعی. با این سوال شروع کردیم: سلوک اجتماعی گفته میشه، اصلا سلوک با اجتماع جمع میشه؟ اصلا این سلوک که یک حرکت باطنی است در درون و یک سیر باطنی به سمت حضرت حق هست، این ربطی به اجتماع و بیرون پیدا نمیکنه، درونه دیگه. و در واقع برخی ها گفتن اصلا جنس سلوک نمیسازه با اقدام اجتماعی و ورود در صحنه اجتماع و حضور سنگین یا اشتغال سنگین اجتماع، اینا نمیسازه. بعضی اینجوری گفتن. به عنوان یک سوال شروع کردیم که فضا رو روشن کنه. همونجا عرض کردیم ما حداقلی رو که باید اثبات کنیم کف کار اینه که سلوک با اجتماع سازگاره، این ناسازگاری نیست، این حداقلش. و بلکه باید جلوتر رفت اون سقف کار رو عرض کردیم، یعنی جایی آدم میتونه برسه و اینجوری بگی اصلا در باب دین که دین اصلا سلوکش اجتماعی بسته، نه یعنی فقط میشود با جامعه جمع کرد، سازگار است، ناسازگاری نداره که کف کار، بلکه اصلا به شکل اجتماعی سلوک رو راه انداخته شریعت که انشالله باید برسیم تو بحثا بریم جلو. بر اساس این اندیشه گفتیم خب بیایم بنیادهای اندیشه سلوک اجتماعی ببینیم چیه، پایه ها مبانی رو پیدا کنیم. ما تا کنیم دو مبنا رو گفتیم و گذشتیم، رسیدیم به مبنای سوم. در مبنای سوم بود. مبنای اولی گفتیم این بود که اساساً اون چرا که دین دعوت میکنه و دین تشریع میکنه، اون دین بهش توجه میکنه، حتی میخواد برای سامان این دنیا تشریعاتی داشته باشه، حتی در اونجا هم اندیشه توحیدی و دغدغه سلوکی رو اشباع کرده خود دین. یعنی دین حتی تشریعاتی که مخصوص دنیا و ساماندن دنیا و سامان دادن اجتماع او رو هم به شکل توحیدی بسته در سطح راقیش. سطح پایینترش لزوما اینجوری نیست، چون دین برات سطوح متعدد رو بگیم. این کار رو کرده. یک، به خود این معناش اینه که پس تمام اونچه که دین در صحنه اجتماعی از ما خواسته با فضای سلوک او رو اصلا معنادار کرده، نیست که نکرده باشه. این یک مبناست که اون توضیحی بود که دادیم که اساسا دین هر چرا در خودش به عنوان یک دستور آورده، تمام این دستورات همشون
از یک جهت دنیای ما را آباد میکنه، از یک جهت آخرت ما را، از یک جهت فوق آخرت توحید و معنویت را درست میکنه که اونجا توضیح دادیم و گذاشتیم. این شد یک مبنا گفتیم. مبنای دوم اون چیزی بود که ما از مخ دین و اصل دین میفهمیدیم که اصلا دین در طی طریقت، در طی اینکه انسان باید دست به کار بشه چه راهی رو پیشنهاد داده. گفتیم مغز کار اون چیزی که دین میگه بندگی، اندیشه بندگی است. ان اعبدونی هذا صراط مستقیم، توضیح دادیم اینا رو. خب تمام اون چیزی که دین میگه حول محور بندگی معنادار میشه و دیدیم بندگی ساحتی دون ساحتی رو نمیگه. یعنی بگید مثلا ساحت فردی رو میگم و ساحت اجتماعی، تمام جاها رو باید با بندگی پر کرد. توضیح هم دادیم، مبنای حتی فلسفی هم داره، مبنای هستی شناختی هم داره، کنارش هم مبنای اصلاح سلوکی و دستوری هم داره. گفتیم فعل جمله گفتیم. البته این خود یک بحث واسعی است. عرض کردم ما تو بحثایی که تو قم داشتیم در باب سوره هم ایاک نعبد و ایاک نستعین اونجا توضیح دادم دیگه، الان احتیاج نداره. شد دو. و اندیشه بندگی خب معناش چی شد؟ اندیشه بندگی رو وقتی قبول کردی تمام اونچه که دین میگه بندگیه، اصلا نمیشه بندگی کرد و جامعه رو درش در نظر نگیرید. چون ساحتی که یکی از مهمترین ساحت‌هایی که انسان زندگی میکنه چیه؟ ساحت اجتماعی. نمیتونی بگی اینجا رو بندگی نکن بقیه جا بندگی کن رسیدی به خدا. ان اعبدونی هذا صراط مستقیم همه ساحت‌ها رو میگیره، همه ساحت‌ها هست. دو گفتیم. رسیدیم به اندیشه سوم و مبنای سوم و بنیاد سوم اندیشه سلوک اجتماعی. بنیاد سوم مقدماتش رو در جلسه قبل عرض کردم. کم کم با دیالوگ امشب نتیجه بگیریم. تلاش میکنم توی این جلسه تمامش کنم. یعنی بنامون اینجوریه، تلاش میکنیم که اون، چون میدونم اگه هر یک از اینا رو برسیم خب مفصل میشه، از کارمون میافتیم. ما باید کم کم به اون نتیجه‌ای که باید برسیم در عین اینکه نکته هایی که آقا گفته میشه سرور من، این رو دقت کنید. هر نکته از این نکته های دین یعنی یک نوع فهم از دین رو داشته باشید، نگاه دین رو یاد بگیریم، در کارمون اعمال کنیم. یادتون باشه اگه گفتیم بندگی، حالا گفتیم یه مبناست، فقط مبنا نیست، تو کار ما بیاد. اگر اون نکته‌ای که گفتیم اول همینجور، اینیم که الان هم هست، عنوان مبنای سوم. مبنای سوم چی بود؟ این که اساساً چیزی در دین داریم به اسم روح عمل، باطن عمل، مغز عمل، که اصل و اساس عمل هم اینه و این جهت دهنده است و این هویت بخش. حالا من شاید امشب هم یه اشاره‌ای بکنم. ببینید ما عملی که انجام میدیم در جلسه قبل توضیح دادم، سطحش بیرون میاد ولی از عمق ما شروع میشه تا اونجا میاد. ما در درون فهمی داریم، تصدیقی داریم، صحه میذاریم، تصمیم میگیریم، اعمال میکنیم. یعنی از درون شروع میشه به سمت بیرون میاد. و چگونه تصمیم میگیریم، چه میخواهیم، اون مغز عمل، یعنی اونجا این لب عمل از درون شروع میشه، خودشو به بیرون میکشانه. هر عمل، ظاهری ترین عملی ما حتی، حالا برخی از عمل هامون باطنی که اصلا مشخصه، ولی ظاهری ترین عمل هامون، مثلا میایم یه 2 رکعت نماز میخونیم، مثلا میایم یه انفاقی میکنیم، در ظاهری ترین، یعنی همینجا که یه وجهی رو شما به یک مستمندی میدید، یک مستحقی میدید، اونجا که دارید میدید چیکار دارید میکنید؟ دارید چه کاری میکنید؟ این کار چیه؟ دارید چی کار میکنید؟ میگیم این کار ظاهرش اینه ولی یک باطنی داره. اونی که موجب میشه اعمال فرق پیدا میکنه به روح عملی. یعنی گاهی ما یه عمل یکسان انجام دادیم، بنده انفاق کردم، شما انفاق کردید، مال من رو اصلا خدا زیاد نمیپذیره ولی مال شما رو خیلی میپذیره. چه فرقی داره؟ منم مثلا این مقدار دادم، شما هم همین مقدار رو دادید، بلکه هر دومون هم به یک نفرم دادیم. چرا از من کم میپذیره ولی از شما اینقدر خدا میپذیره؟ قبولی عمل. گفتیم سرش چیه؟ اون روح عمل. اون روح عملی که عمل رو رنگ میزنه، اون روح عملی که هویت میبخشه، اون روح عملی که جدا میکنه. مثال هم عرض کردیم در جلسه قبلم، ساحره این مثال رو گفتم. ما را بگن شما تمام اعمالتون رو میدید، تمام نمازهاتون رو میدید، حاضرید بدید 2 رکعت نماز امیرالمومنین رو بگیرید به شما بدن، حاضرید یا نه؟ میگیم البته. خب چیه؟ چه فرقی داره؟ 2 رکعته. خب من مثل امیرالمومنین خوندیم، این همه نماز خوندیم. نه، خیلی فرق زمین تاست. روح عمل فرق داره.
اون چی که در دل عمل ریخته میشه در ظاهر عمل خود را نشان میده، هویت میبخشه ظاهر عمل رو، اون باطن عمله، مغز عمله، روح عمله. و همینجاست که ما یه توصیه‌ای در جلسه قبلم کردم، الان هم اشاره میکنم، انشالله مفصلاتش باید در جای دیگر وقتی کردیم بهش بپردازیم. خیلی جانب درون عمل رو توجه کنید. احسن و عملای قرآنی رو اگر میخواید بهترین عمل رو بکنید، نگاه کنید درون چه خبره. امام صادق چه فرمود در احسن و عملا؟ فرمود به زیادی عمل نیست، به اون به اصطلاح اصابه و بهتر بودن عمله. و بهتری عمل چیه؟ خشیت الله و نیت صادقه. اون توضیحی که امام صادق علیه السلام فرمود، دقت میکنید، اون روح عمل. بلکه امام صادق یک تعبیر داره، الا و ان النیه هی العمل. خیلی عجیبه. صحبت اخلاص و اینها پیش میاد، حضرت میفرماد باید اخلاص داشته اینها، و بعد میفرماد عمل باید با اخلاص باشه، و بعد نیت مهمه. بعد آخرش تعبیر امام صادق میگه اصلا عمل همین نیته، الا و ان النیه هی العمل. اینا به اون لطفهای سلوکی عمل داره توجه میکنه، اون باطن عمل اینقدر مهمه. دیدید برخی از رزمنده ها خیلی درخشیدن در بین رزمنده های دیگه، همه خوبن، همه زحمت کشیدن، همه مأجورن، همه اهل بهشتن، ولی بعضی اصلا جور دیگر شدن. چرا اینجوری شده؟ یک چیز دیگه از همین اون ناب شدن عمل، اون سبکی که او میفهمه. مثلا در بین یکی از این شهدا احوال عشقی توی یکی از این وصیت‌نامه ها که بنده دیدم، احوال عشقی موج میزد، از یه جور دیگری بود، بلکه قنج و دلال تو بحثاش بود، از یه جور دیگر بود. خب این همچه عملی رو که او انجام داده درست رزمند داده، واقعا زحمتی. خدایش بگم یکی از چیزایی که خدا خوب جواب میده و وعده کرده همین مسئله جهاده، حتی در حد اینکه من باید از خدا حمایت کنم، از دین و خدا حمایت کنم، همینقدر، از اینکه بخواد دین بماند همینقدر کافیه، خیلیه. ولی باز اوجی که میگیره رو من دارم عرض میکنم، دقت میکنید. این کسی که اینجوری باشه اصلا سبکش تغییر میکنه. مثال هم زدیم، قمر بنی هاشم در بین شهدای کربلا میدرخشه. امام سجاد چی میفرماد؟ عموی عباس مقامی داره که همه شهدا قبطه مقام. خب چی میگه؟ خب مگه دیگران هم نبودن؟ با ابا عبدالله بودن، فرق زمین تا آسمان. اون معرفت قمر بنی هاشم، اون راه فهم حجت خدایی که با او تعامل بر اساس این معرفت میکنه، اصلا با دیگران قابل قیاس نیست. توضیح دادیم دیگه، باز برنگرد. اینو ما میگیم روح عمل. تو فرهنگ قرآنی به صورت قبولی عمل گفته شده، به صورتهای دیگر گفته شده. این تعبیر امام صادق الا و ان النیه هی العمل خیلی میتونه راهگشا باشه. اینا رو گفتیم، تا اینجا رو گفتیم. حالا سوال میخوام از این بعد آهسته آهسته این رو گره بزنم به این بحثی که ما داریم. خب اینو گفتید روح عمل خیلی مؤثره. خب نیتی که تو عمل میریزی چجوریه؟ ببینید ما اقدام اجتماعی فراوان میکنیم. یکی میگه من تو این اقدام اجتماعی همینقدر که بهش نصیبم بشه کافی. خب کافیه دیگه، خوبه دیگه، واقعا هم هست. تو اقدام اجتماعی برای دین گاهی برای اینکه فقط میگه طرف میگه من اگه این کارو نکنم خدا شاید من جهنم ببرم، من وظیفه است باید انجام بده، بس انجام میده. خب اینم خوبه، اینم بد نیست، این یک نوع داره وظیفه رو انجام میده. ولی یک نوع دیگر همین عمل انجام میده با جان و دل برای خدا، اصلا میخواد پیش خدا جوری عمل کنه که خدا خوشش بیاد. منطقش چیه؟ خوشنودی خدا. در قرآن کریم بنگرید این اومده، من انشالله تلاشم اینه امشب این چند تا از این آیات رو بخونم. تا خوشنودی خدا اومد اقدام اجتماعی رو هر سه انجام دادن، ولی کدوم جنس موحدانه و عارفانه و سالکانه است؟ کدومش است؟ اونی که چی؟ رضوان خدا، خوشنودی. اصلا اون که خدا دوست داره رو من میخوام. من اصلا این که خدا چون میپسنده من میپسندم. اصلا بعضی ها میگن خدایا تو چی دوست داری من اون گونه کنم. هست تو حدیث
که شخصی اومد گفت من بلا رو بر به اصطلاح نعمت ترجیح میدم، حالا همه سختی ها رو میخواست ترجیح بده. به یکی از امامان این رو عرضه داشت، امام معصوم فرمود اما ما اهل بیت میدونی چی میگیم هر چی که تو میپسندی ما میپسندیم. تو نعمت میدی بسیار، تو بلا میدی بسیار. این خیلی فرق داره. اون میگفت من بخوام با این کمال برسم، اونا میگن نه اتفاقا با خوشنودی خود هر چی خدا بپسنده کافی. اندیشه خوشنودی در فرهنگ قرآن کریم فراوان آمده. من باید بهش اشاره کنم. چی رو میخوام نتیجه بگیرم؟ میخوام اینو بگم روح عمل را اگر کسی با خوشنودی خدا، ابتغاء رضوان حق، ابتغاء وجه الهی، از این دست تعابیر که در قرآن کسی اینجوری میبنده، موحدانه بسته، سالکانه بسته. عمل که همون جوره، فرقی نداره. اینم داره مثلا جهاد میکنه، اینم داره جهاد میکنه، اما فرق چیه؟ یکی جهاد میکنه ابتغاء وجه الله، ابتغاء رضوان الله، یکی جهاد میکنه به بهشت برسد. فرق اینجاست. چی فرق داره؟ روح عمل. روح عمل چه چیزی رو درست میکنه؟ روح عمل اینه ما قرار نیست فضای وظیفه های اجتماعی رو تغییر بدیم. این وظیفه های اجتماعی که دین میگه همه هست، مهم چی توش اشباع کنی، چه روح عملی داشته باشه که او بشود موحدانه، سالکانه. دغدغه خدا داشته باشیم در عمل. در عمل دغدغه خدا داشتیم. مثال که حالا گفتم، بذارید من این کریمه ها، برخی از این کریمه ها رو میخونم ببینید چجوری میفرماد. در آیه 174 آل عمران اونجا صحبت ظاهرا باید جنگ احد باشه، الان دیگه در خاطرم نیست جزئیاتش، رجوع کنید همین المیزان توش آمده. مؤمنانی که واقعا دارن زحمت میکشن، جهاد میکنن، جهاده. و بعد تعبیر میفرماد فانقلبوا بنعمت من الله و فضل لم یمسسهم سوء. اینها از جنگ برگشتند، از جنگ برگشتند که خدا رو کسی کمک کرد، یاری کرد، خدا مو رو کمک میکنه. چیکار میکنه؟ به نعمت من الله و فضل لم یمسسهم سوء. بهشون خدا نعمتی میده، فضلی میده، دل محکم شده. که بنده خودم گاهی میگم به برخی از دوستانم میگم این بحث قضا و قدر برای بعضیا سخته. باور کنید کسی تو جبهه بره خدا راحت میکنه مسئله قضا و قدر رو براش. که من دیدم بعضی از این رزمنده ها خیلی راحت اندیشه قضا و قدر، هم دست خداست هم من دارم کار میکنم، خیلی راحت میفهمید. هم خود اقدام میکرد، هم خدا هم میدید چی کارات داره میکنه. شهید چمران داشت میرفت، میدونست کجا داره میره، با پای خود رفت، به خود گفت ای دست ها همراهی کن، ای پاها همراهی کن، توضیحات کرد. و میدونست اونجا هم به شهادت میره، تقدیرش هم این، هم تقدیر رو میفهمید، هم اراده، راحت تو کارش میومد، اصلا هم احساس دیشم نداره. خیلی معرفت ها رو خدا تو همین جنگ ها. من بهتون بگم هر اقدام اجتماعی سنگین بدانید بعدش فضل الهی همراهش هست. الان خواستم این فضل که اینجا گفته رو توضیح بدم. فضل الهی همراهش، دلها محکم میشه، معارف داده میشه، خوشدلی پدید میاد، دل آرام پدید میاد، اطمینان قلبی براش پیدا میشه، خیلی چیزا براش پیدا میشه. و گاهی نعمت‌های حتی مادی به سمتش جلب میشه. حالا هر چی که هست خدا اینجا میفرماد اینها برگشتن فانقلبوا بنعمت من الله و فضل لم یمسسهم سوء. اینها برگشتن از جنگ، خدا بهشون نعمت داد، فضلی داد که توش هیچ به اصطلاح سوء و بدی توش نیست. و تبعوا رضوان الله. اینا کیند؟ رفتن جنگ ولی برای خوشنودی خدا رفتن جنگ. حتی نرفتن غنیمت بگیرن، حتی نرفتن که بهشت خودش رو سامان بده، حتی نرفت که از جهنم رفت، حتی نرفت که مثلا بالاخره موقعیتی پیدا کنه. هیچ کدوم اینا نبود. چی بوده؟ رضوانه. و تبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظیم. ببینید این رو قرآن داره به ما یاد میده. صحنه جنگ صحنه اجتماعی است یا نیست؟ صحنه اجتماعی میگه با چی بسته؟ رضوان الهی. بازم مشابه این در آیه ظاهرا 207 سوره بقره هست. اونجا میفهمه و من الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات الله
والله رؤوف بالعباد. و از بین مردم کسانی هستند جان خود را میدهد، مثل امیرالمؤمنین در شبی که جای رسول الله خوابید، جان خود را میدهد برای چی؟ ابتغاء مرضات خدا، خوشش بیاد، خوشنودی خدا، خوشنودی خدا رو دنبال کرد. بعد میفرماد والله رؤوف بالعباد، که علامه طباطبایی اینجا این رؤوف بالعباد چرا پیش اومد؟ والله رؤوف بالعباد تعبیر میکنه یه همچه افرادی برای جامعه مغتنم‌ترین افرادند، یعنی جنگم میکنه برای خوشنودی خدا، جنگ هیچ دیگه نمیخواد. حتی معیار داره اینها، گاهی آدم میره تو جنگ، حالا که میجنگه یه دفعه غضب برش غلبه میکنه، برای غضبش هم حتی کاری نکنه. واضح است. جنگ امیرالمؤمنین رو دیدید با اون امیر عرب چجوری برخورد کرد؟ او رو زمین زد، او آب دهنی انداخت. میگن امیرالمؤمنین فاصله گرفت، چند قدم میرفت دوباره اومد کارش ساخت. چرا؟ از امیرالمؤمنین پرسیدن، گفت چون نمیخواستم غضب من با غضب خدا آمیخته شه. اینو میگن ابتغاء مرضات الله. دقت میکنه، یعنی واقعا همش برای خدا میخواد. حالا علامه طباطبایی میگه کسی که میره جنگ یک اقدام اجتماعیه، میره جنگ، توی جنگ دنبال خوشنودی خداست. علامه طباطبایی میگه بقیه‌اش خدا اینجا نگفت، اینه بهترین افراد زمینند، بهترین افراد اون جامعه اند. و بعد خدا چون میخواد نسبت به یک جامعه رأفت کنه، افرادی از این دست موحدانی قرار میده. بخونید تفسیر المیزان رو. خدا برای اینکه این جامعه رو مورد نظر قرار بده، یک موحدانی از این دست قرار میده. موحد، آقا نمیدونم دیدید تو این روایات ببینید، یک گاهی خدا به خاطر یک باکی، یک گریه کننده، یک امتی رو مورد رحمت قرار میده. توی همین روایات ظاهرا اصول کافی تو باب دعا و کتاب دعا و اینجا هست ظاهرا. میدونید معناش چیه؟ یعنی یکی هست واقعا خدایی، خدا به خاطر این کل امت رو رحمت میکنه. این والله رؤوف بالعباد میخوام معنا کنم. خب الان اینجا صحبت چیه؟ داره جانبازی میکنه، من یشری نفسه و ابتغاء مرضاته، اما دغدغه‌اش چیه؟ رضوان حق. چه فرقی داره او با دیگری؟ او هم داره اقدام میکنه، هیچ فرقی از نظر ظاهر نداره، فرقشون در روح عمله. قرآن هم تشویق میکنه، یعنی قرآن داره به ما میگه میخوای سالکانه زندگی کنی، میخوای موحدانه زندگی کنی، از این دست باش، خوشنودی پروردگار رو مقدم کن بر خیلی چیزا دیگه. آدم تو زندگی خیلی از موارد پیش میاد، گاهی آدم نفسش بعضی موقع غلیان میکنه، به خاطر نفس خیلی کارها میخواد بکنه. یعنی مثلا حتی با کسانی درگیریش گاهی نفسانی هم میشه، با اینکه برای خدا داره میکنه. یادتون باشه ما مثلا میخوایم اقدام میکنیم اجتماعی برای خدا، ولی گاهی میبینید تو اونجا گاهی ما خودمون هم چون عصبانی شدیم میخوایم برخورد کنیم. ولی کسی که ابتغاء مرضات الله میگین اصلا میگه این خوب نیست، این برای خودم شده، این نه من نمیکنم، صبر میکنم تا خالص کنه انجام بده، روح عمل. و الا اقدام اجتماعی فرقی نداره. حالا من بعدا میگم، الان دو تا آیه دیگه باز میخونم، میخوام اون نکته رو بگم که خداوند سبحان میگه عده‌ای عمل اجتماعی میکنن اما روح عملشون با دیگران فرق داره. اون چیه؟ دنبال توحیدند، دغدغه توحید رو داره، دغدغه خدا رو داره، با خدا معامله کردن با خدا. میدونید تو ادبیات دینی چه تعبیر ازش میکنن؟ احتساباً، محتسباً، با خدا معامله کردن. منظور من از خدا معامله کردن، طرف میگه آقا من اینو میکنم به من بهش بده، نه، با خدا معامله کردن یعنی تعامل با خدا برای خدا. اینو میگن احتساباً. برید جریان ابو عبدالله رو ببینید در روز عاشورا، چندین بار احتساباً و محتسباً دو تعبیرشون هست. میگه خدا تو شاهد باش، من دارم با تو معامله کنم، دیگران کار ندارم. این که میگن صحنه
کربلا صحنه عشق بازی ابا عبدالله هست، این که امیرالمؤمنین میگه مسار العشاق، دلیلش اینه، یعنی با خدا داره. اصلا حالا من که معتقدم هر کی بتونه اگر هنر کنه اون بیان اصلی ابا عبدالله، اون لحظه که از اسب بر زمین میفته، اون نکته هایی که اونجا میگه رو ببینید، اون جایی که به اصطلاح در سرزمین کربلا میفته داره با خداش راز و نیاز ببینید چه خبره. مرحوم الهی قمشی میدونید این چیکار کرد؟ گفت این لحظه آینه بشکست و رخ یار دید. اصلا صحبت اینجوری نیست، تا به حال تو آینه بود، الان با خدا مستقیما. ابا عبدالله اون صحنه چیه؟ احتساب نسبت به خدا، محتسبا نسبت به خدا، با خدا معامله کردن. دیگران چیکار دارن؟ بلکه دیگری بد بفهمه، من موظفم کاری نکنم او بد بفهمه. شرعاً به ما گفتن که شما کاری نکنید که در مزان تهمت بیفتید، ولی وظیفه رو انجام دهید او بد بفهمه. به من چه ربطی داره؟ من کار خودم میکنم. من اینی که خدا خودش به من گفته، منم تمام شرایط رعایت کردم ولی اینجوری بشه، من کاری به دیگران ندارم. حالا دیگران زمین و زمان بر علیهش بشه، خب بشه. مؤمنان اصلا بد بگن، خدا میدونه من با خدا معامله کردم. کسی با خدا معامله کرد نباید بگه پس چرا اینجوری شد خدایا. اگه اینو بگه خدایا چرا اینجوری شد، خدا میگه که تو پس ابتغاء رضوان نبود، تو خوشنودی من رو نمیخواستی. دقت کن چه عرض میکنم، این رو باید خیلی توجه کرد. میخواید برید تو زندگی انبیا فراوان میبینید. صبر ایوب که شنیدید، خیلی صبر ایوب، باور کنید اگر این زندگی حضرت ایوب رو بشنوید، اون صبری که کرده، اون شماتت ها که میدید، اون مشکلاتی که براش پدید آمد، از هر طرف حمله شد، ببینید حضرت ایوب آخرش چیکار کرد. برید حالا خودتون بخونید، میخوام یه کمی با اون فضاش آشنا، خیلی عجیبه. یعنی خب این جور شماتت ها، خدای من با تو معامله کردم، حالا بشه دیگه، حالا اینا همه اینجور، اینا که مردن، اون جامعه که اینجوری میگن، همه که بد میگن، همه چیز خب بشه. من تو رو دارم چی کم دارم، تو رو دارم چی غم دارم، اینجوری حرف میزن. آخرش هم التجای با خدا داره، با کسی دیگر معامله نمیکنه. این رو ما میگیم یک نوع تعامل با خدا احتساباً. تو کار ابا عبدالله فراوان در روز عاشورا یادتون باشه، یک دور اینها رو در جریان عاشورا پی بگیرید، خیلی کمکتون میکنه. یعنی خدایا با تو معامله کردم، تو را دیدم. این منطق کی به ما یاد داد؟ قرآن کریم. ابتغاء وجه الله، ابتغاء رضوان الله. یادتون باشه این اندیشه رو یاد بگیر. خب این چیکار میکنه؟ روح عمل ما تغییر کرد، سطح عمل ما مثل دیگرانه. یعنی خدا دست بر قضا، اینایی که نوعا الان من دارم آیاتش میخونم، همه صحنه اجتماعی، یعنی جدی هم من گفته تو صحنه اجتماعی اینا رو گفته. چیکار کرده؟ برده تو صحنه اجتماعی با همون درگیری های فراوانش، گفته عده این گونه‌اند دنبال خوشنودی خدا. یعنی روح عمل تغییر کنه، انسان داره سلوک میکنه. شاید بعضیا با همین کار فقط اینقدری است که بهشتش درست میشه، درسته. بعضیا اصلا با این نمیتونن سلوک کنن، سلوک به معنایی که ما گفتیم دست 4 جلسه اول توضیح، شاید این کارو نکنن. گرچه من معتقدم یکی از کارهای لطیف شریعت میدونید چیه؟ آهسته آهسته افراد درگیر میکنه. یعنی اول میگه باشه تو شکلات میخوای، من بهت شکلات میدم. بچه رو گاهی ما میخواد درس بخونه چیکار میکنیم؟ میگیم تا اگه این درس بخونه بهت شکلات میدیم، اون اسباب بازی رو برات میخریم. این کارو میکنیم. شریعت از اینجا شروع میکنه، ولی بعداً میچشه لطف ارتباط با خدا رو، اصلا چیز دیگه نمیخواد. بنده دیدم بسیاری از همین متدینین عادی گهگاهی برخی احوال در صحنه اجتماعی یا در عبادت ها پیدا کردن یک لمحه چشیده خدا را. اون لحظه اگر بهش بگید حاضر عوض کنی، میگه نه، ولی در این حال روال عادتش این که دوباره برمیگرده به روال طبیعی خودش. دقت میکنه شریعت چیکار میکنه؟ یواش یواش شروع میکنه. ولی یادتون باشه، بنده میخوام یعنی نفی شریعت نکنید، نفی مرحله بهشت خواستن و جهنم نرفتن و اینها رو نکنید. اینا واقعیت، اینا خوبه، اینا عالیه، آقا این راهه، اینا رو اشکال نکنید. ولی در این حال یاد بگیریم قد و قامتمون رو بلند کنه. دقت میکنید چه عرض میکنم؟ حالا عرضم اینه، این ابتغاء رضوان که میاد برای خدا شدن، سبک کار رو تغییر میده. یعنی روح عمل تغییر کرد و الا همون درست مثل اونم جهاد کرده اینم جهاد کرد.
اونم صبر کرده اینم صبر کرده. حضرت ایوب صبر کرده، ولی بعضیا میگن آقا من صبر بکنم میدونم به غیر حساب خدا در بهشت به من میده. درست، ولی خیلی فرق است اون صبر با این صبر. بذارید من از صبر که گفتم این آیه رو بخونم براتون. آیه 114 سوره نساء این شکلیه: لا خیر فی کثیر من نجواها. بعضیا میشینن با هم نجوا میکنن، دم در گوش صحبت میکنن، خیری توش نیست مگر این سه تا کار رو انجام الا من امر بصدقه او معروف او اصلاح بین الناس. هیچ خیری در این نجواها نیست مگر اینکه توی نجواها یه نفر به دیگری بگه که فلانی احتیاج به اصلاح کمک داره، احتیاج داره، اینا پیش برس، مثلا دستور به صدقه بدهد، یا معروفی بهش توصیه کنه فلان کار رو انجام بدید، این کار درستیه، نکنه یه دفعه اون خلاف انجام بشه، اون نکنه. این توصیه ها میگه نجوا اگه اینا باشه خوب. 2 3 تعبیر میکنه اصلاح بین الناس. گاهی ما میریم نجوا میکنیم با هم میشینیم میگیم آقا اون دو تا دعوا دارن، یه جوری دعواشون رو درست کنیم. ببینید اینجوری اصلاح بین الناس. این ستا رو گفته. ستا هم هر سم صحنه اجتماعی است دیگه، نیست؟ یعنی چه اون صدقه باشه، چه اون به اصطلاح معروف باشه، چه اصلاح مردم. درسته؟ خدا بعد از این چی تعبیر میکنه؟ و من یفعل ذالک، یعنی این کارها رو انجام بده، این سه کار اجتماعی که عرض کردیم. من یفعل ذالک ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتیه اجرا عظیما. هر کس این سه کار رو برای خوشنودی خدا بکنه ما بهش یک اجر عظیم میدیم. ادبیات عظیم تو فرهنگ قرآنی باید بدانید اصلا همین که اجر گفته میشه نسبت به آخرت و هر یا معنوی، چون گاهی خیال میکنیم اجر حتما میشه آخرت. نه، اجر همینجا هم هست، فرقی نداره. کلا اجر قرآنی که گفته میشه اینجا هم میدن اونجا هم میدن، اینجا مدد میدن، اینجا ایدهم به روح من و امثال اینا هم اینجا هم هست اونجا هم هست. بعد که اینو گفته میشه میگه اجر، که اجر یادتون باشه نفس اجر که معنوی میشه بدانید بلنده. اگر اجر عظیم شد یعنی بی‌نظیره. بعد بدانید تعبیر رو حالا فعلا داشته باشید تا وقتش انشالله بهش توضیح. درست شد؟ حالا خداوند میگه که این سه کار را انجام بدید، ما شما رو چیکار میکنیم؟ به شرطی که چی؟ ابتغاء مرضات الله باشه، به زودی بهتون اجر عظیم میده. باز اون آیه‌ای که میخواستم بگم، آیه 22 رعد این شکلیه: والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم. ما صبر خیلی شیوه های متعدد صبر داریم، واقعا هست، ما صبرها رو انکارم نکنیم. درسته همینقدر صبر میکنه، میگه خدا گفته که تو صبر کنی بالاخره گشایش میشه. خب همینقدر اشکال نه، خوبه، همینقدر اعتقاد به خدا داره، حرف خدا رو میپذیره، گشایش میشه، خوب. بعضیا میگه آقا صبر بکنید خیرات بهشتی فراوان. خب اینم خوبه، ولی بعضی ما میگه صبر کنید ابتغاء رضوان. بنده معتقدم اون صبر ایوب صبر ابتغاء رضوان بوده. دقت میکنه و خدا هم امتحان هم میکنه. میدونی چرا؟ چون کسی این کار رو کرده خدا 4 تا امتحان میکنه. بعضی از اون امتحانا آدم میبینه اونجا مثل اینکه چیز دیگری هم بوده، بعضی از چیزهای درونی خودش هم بوده، بعضی از خواسته های خودش هم بوده. ما گاهی میبینیم طرف صبر میکنه میگه خب من الان موقعیت اجتماعی من بخوام چه صبر بکنم، میگه بده که خب اینم بد نیست، اشکالی نداره. ولی این صبر کجا؟ اون صبری که برای خدا انجام میشه. صبر برای خدا میدونی چجوریه؟ هر لحظهش سلوک شد. هر لحظه‌ای که من دارم صبر میکنم دارم سلوک میکنم. چرا؟ جانب خدا رو رعایت کردم، معامله با خدا احتساباً، اون احتساباً رو که عرض کردم. حالا خواستم اینو بگم، الان این آیه نگاه کنید: والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم و اقاموا الصلاة و انفقوا مما رزقناهم سرا و علانیة. اینایی که گفته صبر اجتماعیه. اقامه صلات رو من میتونم اجتماعی معنی کنم، ولی میگم نه، همون فردی. و انفقوا مما رزقناهم انفاق. همه اینها با ابتغاء رضوان انجام بدید. من چند تا آیات خوندم، همش میبینید فضای اجتماعی عمدتاً بسته شد. یعنی یا بحث صبر اجتماعی است، یا بحث جنگ، یا بحث صدقه دادن، یا بحث اصلاح مردم. این تمام اینجاها خدا قید ابتغاء رضوان رو ما یاد داده.
و اون میدونی چیه؟ رگ توحیدی ما رو بالا آوردنه. و این رگ توحیدی پیش اومد، اون روح کار ما تغییر میکنه، تأکید میکنه. روح کار تغییر کرد چی میشه؟ عمل میشه، سلوک. همین عمل، میخوام چه نکته رو نتیجه بگیرم؟ میخوام این نتیجه بگیرم. به حسب عمل، بعضی از این عملها رو بعضی شب تا میبینه طرف میگه خب این عمل که ربطی به سلوک نداره. ولی اگه به من بگید میگم روح عمل نگاه کن ببین بعضی از اینا سلوکه، ولی بعضی از اینا سلوک نیست. بعضی از اینها تقرب معنوی به حقه و بعضی از اینها نیست. این رو چیکار خواستم بکنم؟ یک نکته میخواستم ازش بگم که خیلی به نظر من داره اهمیت. اون چیه؟ برخیار تا بهشون میگه این اعمال رو دین خواسته، میگه خود دین خواسته، اینا که دیگه ربطی به سلوک نداره. بنده در زمینه دین به ما یه رمزی داده، گفته با او همه اینا میشه سلوک. اون چیه؟ دغدغه خدا داشتن، توحیدی زیستن، برای خدا کار کردن، ابتغاء رضوان حق، ابتغاء وجه الله. این اون چیزیست که به ما یاد. و این روح عمل رو تغییر میده، روح عمل تغییر میکنه و طبیعتا هویت عمل تغییر. هویت عمل میشه سلوک. یعنی ما برای سلوک جای دیگه نباید بگردیم، همینا رو بگرد. خط میکنی چی عرض میکنم؟ همین هایی که تو داری انجام میدی، همینی که تو داری خدمت میکنی، همین که اصلاح مردم میکنی، همین که صبر اجتماعی میکنی، همین که داری جهاد میکنی، همین ها میشه سلوک. واضح هستم چی عرض میکنم؟ خب اینی که گفتم در جلسه قبل یه اشاره‌ای کردم، الان اینو تکمیلش کنم، میبینم دیگه وقتی ندارم، تکمیلش کنم. جلسه قبل یک نکته گفتیم این مبنای سوم عملاً باعث میشه ما هر کاری که میکنیم و هر اقدام اجتماعی که میکنیم میتونیم سلوکیش کنیم با همین روح عمل. اینو گفتیم. ولی در جلسه قبل یه اشاره کردیم، الان باید نتیجهشو بگیرم. گفتیم این بحث تتمیم کننده اون دو بنیاد پیشینه، تکمیل کننده اون دو بنیاده. میخوام اون رو یک کمی توضیح بدم که مسئله درست بشه. این سه ضلع فضای اقدام اجتماعی سلوکی دینه در عمل. انشاءالله بحثای موارد دیگر هست از باب نظر باید بپردازم، میپردازم، ولی الان دارم لازم عمل. سه رکن توضیح دهنده این که میشود در اقدام اجتماعی سلوک کرد و سلوک حقیقی باشه و واقعا خود سلوک حساب بشه با اون معیارهایی گفتیم، این سه تا رکن باید کنار هم باشه. اولین بنیادی گفتیم تعبیر اینجوری کردیم، گفتیم توی حتی اقدامهای اجتماعی این سو می شود جانب خدا رو داشت. این جانب خدا رو می گفتیم آیاتی و روایاتی رو بودیم. مثلا روایتی آوردیم گفته شما که دارید مصافحه میکنید، دو مؤمنی که دارن مصافحه میکنن دست خدا میاد بین این دو مؤمن، اینجوری گفته و ما رو تشویق کرده که دستمون به دست خدا برسه. مثال زدم براتون، اهل بیت گاهی که داشتن انفاق میکردن، در انفاق وقتی این رو وجه رو مثلا دست فقیر میدادن، این دست رو میبوسن بر سر میذاشتن، گفتن این دست به دست خدا رسید. دقت کن چه عرض میکنم. میدونید چه فرقی، چه چیزی باعث شد اینجوری شد؟ الا هر انفاقی که اینجوری نیست چیه؟ روح عمل. این اون رکنی بود که اونجا پنهان و مخفی بود، الان ما اینجا آشکارش کردیم. این یک. پس تمام اون چه که در بنیاد اول گفتیم پایه روح عملی رو با توجه کنید، یعنی هر کی انجام بده معلوم نیست، باید اینجوری باشه. یک. تو بندگی اگه یادتون باشه بنیاد دوم رو گفتیم بندگی. تو بندگی ما یه کار میکردیم، همیشه یه آهسته اینجوری میگفتیم بندگی ناب. ما چون انواع بندگی داریم، همه دارن الان مثلا کسی واقعا حتی برای بهشتش میگه من هر چه خدا میگه رو اجرا میکنم. خب بنده خداست دیگه، بندگی که داره میکنه دیگه، دستور خدا رو اجرا میکنه، تابع خداست، مطیع خداست، خاضع نسبت به خداست، داره انجام میده. این میشه بندگی هست. ولی اون چه بندگی هست که تبدیل میشود به سلوک؟ بندگی ناب. بندگی ناب چیه؟ دغدغش توحیدی محض بشه، یعنی توی بندگی چیز دیگر نخواد. یادتون باشه اون دو مبنایی که گفتیم، مبنای اول که در باب به اصطلاح همه اقدامهای اجتماعی این سویش توش مسئله خدا مطرح میشه، یک، و دومی که گفتیم هویت بندگی و بندگی همه ساعتها رو میگیره. یادتون باشه کدوم بندگی است که تبدیل میشود به سلوک؟ بندگی که با دغدغه ناب توحیدی باشه، به تعبیری برترین نوع بندگی. حالا این برترین نوع بندگی
که گفتم خود یک عرض عریض داره. از اون مرحله اولی که ما میفهمیم برای خدا شروع میکنه هر کاری که میکنه افتقار رضوان، تا یه جاهایی است که الان به زبان نمیتونم بیارم. مرحوم علامه طباطبایی تو المیزان جلد 1 اواخر صفحه مثلا 300 اینجا هست، 301 این بود، اونجا مراتب اسلام و ایمان رو گفته. اون نوع 4م ایمان که ایشون میگه و نوع 4م تسلیمی که میگه، اون بندگی دیگه نابترین بندگی هاست که اونجا دیگه اصلا میگیم آقا حتی کسی در مقام رضا زندگی کنه، ابتغاء رضوان داشته باشه، کجا و انبیا کجا، یادتون باشه، و حجج الهی کجا، اونا فرق دارن باز. یعنی همون مسئله بندگی روح عمل باز خود شدت و ضعف داره، یادتون باشه، اون رو بعداً باید بهش بپردازیم. ولی چی خواستم نتیجه بگیرم؟ بنیاد دومم که گفتیم بندگی، منطق بندگی همه جا رو میگیره، پس به عنوان به اصطلاح یک اقدام اجتماعی عارفانه است، به شرطی که چی باشد؟ روح عملش ابتغاء رضوان و از این سنخ باشد. حالا شاید جایی هم برسیم این ابتغاء رضوان یه جایی برسه که اصلا اینایی نیست که ما تصویر میکنیم، اینا که الان گفتیم تقریبا فضای روال طبیعی عادی است که ما میفهمیم، ولی اونجا برسه دیگه فرق میکنه. فقط من یه سوال میکنم، شما میتونید جواب بدید، ببینید میتونید فکر کنید بروش. در مورد امیرالمؤمنین اومده ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین. بعضی این رو میدونید چجوری توضیح دادن؟ گفتن خب چون این جنگ حیاتی اسلام و کفر بود و اگر این نبود اسلام جمع میشد، لذا افضل از عبادت جن و انس. ولی به نظرم یک کمی بیشتر از این هم میشه گفت. چرا؟ به چه دلیل؟ تمام عبادت جن و انس، یا این عبادت جن و انس میگه یعنی معناش اینه عبادت عالمان ربانی هم توش بذارید، اینا اینجوری، اینایی که معمولا ما میگیم عبادت سلمان هم توش بذارید، تمام عبادت ها رو جمع کنید، یک ضربت امیرالمومنین، ضربت هم تو فضای جنگه، یک ضربت امیرالمومنین هیچ کدوم اینها نمیتونن در برابرش کنن. ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین. میدونی سرش چیه؟ اون عمق روح عملی که در امیرالمومنینه، چه در معرفت، چه در اخلاص، حالا من بعداً دیگه باید بحث اخلاص، چه در خوشدلی، یه چیز دیگری است که او رو جدا میکنه. اگر کسی بتونه اون رمز رو بفهمه، میفهمه حجج الهی اصلا چه جوری میجنگند. قصدم این نبود خواستم وارد بشم، فقط خواستم این نکته رو توضیح بدم. یادتون باشه حالا گفتیم روح عمل عرض عریض داره. ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین. این رو یادتون باشه، این رمز رو داشته باشید. حالا یه نتیجه بگیریم، این بحث تمام کنم، من دیگه برسیم ان شاء الله جلسه بعد دیگه بحث‌های بعدی رو داشته باشید. بعد اول یه نتیجه بگیرم از جهت کارمون. یادتون باشه دغدغه رضوان حق و وجه الهی رو زیاد کنید تو عملتون. یادتون باشه، این قاعدتون باشه دیگه. یواش دیگه ما باید یاد بگیریم دیگه. بعضی از اینا رو ما میبینیم نیت‌های دیگر میاد، با خدا عرضه بدونیم خدایا من اون نیت رو نخواستم، اینو میخوام، پیش اومده، من بشرم، من عادت دارم به اینا، خدایا از من بگید من اونو میخوام، خدایا میدونم من ضعف دارم ولی من اونو میخوام، دوست دارم. حتی به خدا اینجوری صحبت کنی. یا تو این قاعده رو داشته باشید. تمام. یه نتیجه بگیرم و بحثم رو جمع کنم تو اینجا. اون چیه؟ ما تو این بحث یک بنیاد سومی رو برای سلوک اجتماعی گفتیم، اون چیه؟ روح عمل. و کسی این رو بفهمه هیچ اقدام اجتماعی نیست مگر اینکه سلوک است. هیچ اقدام اجتماعی نیست مگر سلوک است، به شرطی که چی؟ روح عملش روح توحیدی باشد. چرا؟ چون هر عملی که ما انجام میدیم مهم اینه که از باطن به سمت ظاهر میاد. اون باطن رو چجوری بستی؟ اون تعیین بخشه که سلوک هست یا نیست. و لذا یک چیزی هست در بین روایات، گاهی میگن وقتی زمین رو نگاه میکنن، این زمین مثل آسمان که ما شب که نگاه میکنیم صفحه اصلی سیاهه، چند تا نور به عنوان ستاره میدرخشن، نیست؟
برای ملائکه زمین اینجوریه سیاهه، یه جاهایی میدرخش، بعضیا زیاد میدرخش اصلا چشم ملائکه رو میزن. میدونید چرا؟ این روح عمل، این همین، یعنی توحیدش. و بعضی موقع تو روایت آمده حتی ملک نمیفهمه این چی میگذره. ملک هم میگه من خدای آوردم نمیدانم، یعنی باید اعمال بالا ببرن، یا نمیدانم. ولی یک چیزو میفهمن، کلا ملائکه قاعدهشون اینجوریه، و یک چیزو میفهمن، موحد تا بود سبکی برای آسمانی ها میشه که خودشون میگن او که میره ما زجه میزنیم. چرا؟ او که به رحمت خدا ما زجه میزنیم. چرا؟ میگه چون میبینیم دیگه همچه عمل درخشان نیست که بالا بیاد. توحید اینقدر مهم و باید روش کار بشه انشاءالله. این سه بنیاد یادتون باشه، این سه بنیاد رو ما به عنوان سه ضلع مثلث در فضای عمل در نظر گرفتیم. بنده معتقد همین ستاره کسی بفهمه منطق سلوک اجتماعی رو راحت فهمیده که چیه، چجوری میشود، چه سنخیه، اینا رو فهمیده انشاءالله. حالا باید دسته از بحث‌های دیگر رو هم، بنیادهای دیگر رو هم که بگم، تقریبا فضای اول ما درست میشه. ما بعدها باید بریم ببینیم مستقیما دین چه دستورات سلوکی به ما داده، انشاءالله عرض خواهیم کرد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.